با وجود اینکه علم پزشکی با سرعت داره پیشرفت میکنه، تکنولوژی با سرعت سرسام‌آوری داره رشد میکنه و به ظاهر نشون میدن که زندگی آدما راحت‌تر، روونتر و لذت بخشتر شده و داره میشه، ولی از طرف دیگه میبینیم که معضل بیخوابی، معضل افسردگی، مشکلات قلبی عروقی و خیلی مشکلات و بیماری‌های دیگه داره در بین آدما بیشتر و بیشتر میشه و انگار که این رشد علم پزشکی و تکنولوژی هیچ تأثیری رو راحت‌تر و لذت بخشتر شدن زندگی آدما نداره و سیستم درمانی، تراپیستا و تمام اینها انگار که یه درمان‌ها و راهکارهای موقتی رو به مردم میدن برای مشکلشون و بیماری‌هاشون که در واقع یه جور سرپوش گذاشته میشه به صورت موقت بر روی بیماری‌هاشون و به صورت ریشه‌ای درمان نمیشه. سلام، من زهرا فتحی هستم. امروز توی این ویدیو من میخوام به صورت ریشه‌ای از زبان خانم باربارا اونیل براتون توضیح بدم که اصلا ریشه تمام این مشکلات از کجا ناشی میشه و چطور میتونیم درمان کنیم که نیازی به درمانهای دارویی و تراپیست و اینجور چیزا نداشته باشیم. اولین چیزی که ما برای سلامتی لازم داریم تا کمک بکنه که مواد غذایی که میخوریم، استراحتی که میکنیم، ورزشی که انجام میدیم تأثیر قوی رو سلامتی ما بذاره، هوای تازه و اکسیژنه که تأکید بیشتر روی اکسیژن گیریه. درسته الان همه شهرها آلوده است، اکسیژن کافی وجود نداره که ما بخوایم تنفس بکنیم، ولی در ادامه ویدیو من یه سری راهکارهایی رو به شما نشون میدم که میتونه به شما کمک بکنه برای بهبود اون معضلاتی که اول ویدیو براتون توضیح دادم. اکسیژن در واقع تو زندگی ما دست کم گرفته شده و ما فکر میکنیم که تنفسی که انجام میدیم فقط برای اینه که زنده بمونیم، دم و بازدمی که انجام میدیم فقط برای اینه که برای زنده نگه داشتن ماست، در حالی که ما یه ایر پیوریفایر، یه ایر هیومیدیفایر و تصفیه کننده هوایی تو خودمون داریم که کمک خیلی زیادی به ما میکنه، خیلی بیشتر از فقط زنده نگه داشتن ما، و اون هم بینی ماست. دهان برای تنفس کردن نیست، برای غذا خوردن، برای نوشیدن، برای صحبت کردن و آواز خوندنه و برای تنفس کردن نیست. کسانی که به هر دلیلی از دهانشون تنفس میکنن دارن آگاهانه یا ناآگاهانه به سلامتی خودشون ضربه میزنن و عمرشون رو کوتاه میکنن. بینی برای فیلتر کردن گرد و غبار، گرم کردن هوای سرد، مرطوب کردن هوای خشک و بعد انتقال اون به شش‌ها، متعادل کننده گازهای خون و تنظیم کننده فشار هوای داخل ریه هاست. همه آدما فکر میکنن وقتی که ورزش میکنن به خاطر شدت فعالیت احتیاج به هوای بیشتری دارن و نیاز به اکسیژن بیشتری دارن و از طریق دهانشون تنفس میکنن. درسته وقتی که فعالیت ورزشی زیادی داریم بدن ما احتیاج به انرژی بیشتری داره. این انرژی از سلول‌های ما تامین میشه و سلول‌های ما برای اینکه این انرژی زیاد رو تامین بکنن توی اون مدت زمانی که فعالیتمون زیاده احتیاج به مقدار زیادی اکسیژن دارن تا بتونن اون انرژی زیاد رو تامین بکنن و ما از طریق دهانمون دم و بازدم میکنیم، فکر میکنیم که داریم اکسیژن دریافت میکنیم، در حالی که اون اکسیژنی که دریافت میکنیم با بازدم بعدی مقدار زیادی از بدن ما خارج میشه. فقط در صورت اون اکسیژن جذب بدن ما میشه که به همون اندازه‌ای که اکسیژن دریافت میکنیم به همون اندازه دی اکسید کربن در بدن ما حضور داشته باشه. بدن ما حدود 25 تریلیون گلوبول قرمز داره و هر گلوبول قرمز حدود 270 میلیون هموگلوبین داره. هموگلوبین حامل اکسیژنه، یعنی هر هموگلوبین 4 تا جایگاه اکسیژن داره و وقتی که ما تنفس میکنیم، چه از طریق بینی و چه از طریق دهان تنفس میکنیم و اکسیژن دریافت میکنیم، در صورت اون اکسیژن دریافتی جذب سلول ها و خون ما میشه که به همون اندازه اکسیژن دریافتی دی اکسید کربن در بدن ما در سلول های ما وجود داشته باشه، وگرنه همونطور که گفتم با بازدم بعدی مقدار زیادی از اون از بدن ما خارج میشه. حالا این نشون میده که چرا در زمانهایی که ورزش میکنیم عضلاتی که بیشتر فعالیت میکنن انرژی بیشتری میسوزونن و دی اکسید کربن بیشتری تولید میکنن و تولید این دی اکسید کربن زیاد باعث جذب اکسیژن بیشتر در بدن ما میشه. چطور این کار انجام میشه؟
اهمیت تنفس از بینی اینجاست. تنفس از بینی به تعادل گازهای خون کمک میکنه، یعنی تعادل و بالانس گازهای خون رو حفظ میکنه. گازهایی مثل اکسیژن، دی اکسید کربن و اکسید نیتریک. وقتی که ما از بینی تنفس میکنیم، اکسیژن به درستی وارد بدن میشه و جذب سلول ها و خون ما میشه. دی اکسید کربن درست مقدار زیادش برای بدن مضره، ولی کمبودش هم مشکل سازه. حضور دی اکسید کربن برای ورود اکسیژن به خون و سلول های بدن ما ضروریه. اکسید نیتریک گازیه که وقتی که ما از بینی تنفس میکنیم از سینوس هامون آزاد میشه. اگر ما از طریق دهان تنفس بکنیم، اون اکسید نیتریک نمیتونه از سینوس های ما آزاد بشه، فقط در صورتی آزاد میشه که ما از طریق بینی تنفس بکنیم. هر دو گاز دی اکسید کربن و اکسید نیتریک گشاد کننده عروق و باز کننده رگ‌های خونی هستند و به انتقال بهتر خون در سراسر بدن کمک میکنن. وقتی که ما از طریق بینی تنفس میکنیم، تنفس منظورم دم و بازدم هر دو از طریق بینی باشه، یعنی از طریق دهان به هیچ عنوان، حتی بازدم رو هم انجام ندیم. کل صحبت های این ویدیو اینه که هم دم هم بازدم فقط از طریق بینی انجام بشه تا جذب اکسیژن در بدن ما بیشتر بشه و دی اکسید کربن کمتری از بدن خارج بشه. وقتی که ما از طریق بینی تنفس میکنیم، نه تنها به تعادل گازهای خون کمک میکنیم، بلکه باعث بهبود سیستم ایمنی، بهبود سیستم کل بدن و همینطور بهبود عملکرد سلول ها در بدن کمک میکنه. و همینطور تنفس از بینی باعث میشه که بدن به مقدار کافی دی اکسید کربن و اکسید نیتریک رو در بدن متعادل کنه، به تعادل برسونه و تعادل این دوتا گاز با هم باعث میشه که رگ‌های خونی باز بشه، یعنی باعث گشاد شدن رگ‌های خونی بشه و به جریان و انتقال بهتر خون در بدن کمک بکنه. و در ضمن اکسید نیتریک به جز اینکه گشاد کننده عروق خونی هست، خاصیت ضد باکتریایی هم داره. وقتی ما از طریق بینی تنفس میکنیم، اکسید نیتریک از طریق سینوس ها آزاد میشه و به مقابله با باکتری ها میره. ولی وقتی که از طریق دهان تنفس میکنیم، حالا چه دم چه بازدم، اون اکسید نیتریک از طریق سینوس ها آزاد نمیشه و اکسیژن جذب سلول ها و خون ما نمیشه. حالا بریم سراغ بیخوابی که به یه معضل بزرگی تبدیل شده و حدود 60-70% مردم باش دست به گریبانند. یکی از دلایلش اینه که تنفس دهانی، یعنی چه دم و بازدم هر دو از دهان باشه و چه فقط بازدم از طریق دهان باشه، هر دوی اینها باعث کاهش اکسیژن رسانی به مغز میشه و همینطور باعث از بین رفتن و خارج شدن دی اکسید کربن به مقدار زیاد از بدن میشه. و وقتی که تعادل بین دی اکسید کربن و اکسیژن در بدن به هم بخوره، کیفیت خوابمون به هم میخوره و مغز برای اینکه خواب خوب و با کیفیت و عمیقی رو برای ما ایجاد بکنه، نیاز به مقدار مناسب و متعادلی اکسیژن داره. وقتی که این کار اتفاق نیفته، باعث بیخوابی، خواب سبک و بیدار شدنهای مکرر در طول شب میشه. دلیل دوم اینه که باعث فعالسازی سیستم استرس در بدن ما میشه. تنفس دهانی سطح استرس رو در بدن ما افزایش میده، چون سیستم عصبی سمپاتیک ما که مسئول جنگ و گریز و استرس و اضطراب هست رو فعال میکنه و فعال شدن اون مانع از فعالسازی سیستم عصبی پاراسمپاتیک ما میشه. سیستم عصبی پاراسمپاتیک مسئول حفظ آرامش، تعادل و بازسازی بدن در خواب هستش. این به هم میخوره. وقتی که سیستم عصبی سمپاتیک و سیستم عصبی پاراسمپاتیک تعادلشون به هم بخوره، باعث بیخوابی و همونطور که گفتم خواب سبک در شب میشه. در صورتی شما میتونید این دوتا رو با هم تنظیم بکنید که فقط از طریق بینی هم دم و هم بازدم رو انجام بدید تا اونجوری اکسیژن بیشتری جذب سلول ها و مغز بشه و به بهبود و کیفیت خواب شما کمک میکنه. دلیل سوم بیخوابی اینه که باعث ایجاد اختلال در ملاتونین میشه.
تنفس دهانی باعث به هم خوردن تعادل بین اکسیژن و دی اکسید کربن در بدن میشه که به عملکرد غده پینئال و تولید هورمون ملاتونین که هورمون تنظیم خواب هست تأثیر منفی میذاره و باعث کاهشش میشه. کاهش هورمون ملاتونین باعث کمخوابی و بیکیفیت شدن خواب ما میشه. دلیل چهارمش اینه که تنفس دهانی باعث کمبود اکسیژن در بدن میشه و کمبود اکسیژن باعث بالا رفتن فشار خون در شب میشه که خود این باعث ایجاد بیقراری و اختلال در چرخه خواب میشه. حالا راهکارهایی که توصیه میشه یکی اینه که سعی کنید، کسانی که بیشتر توی شهر زندگی میکنن، سعی کنید هفته یک بار حداقل به جنگل، کنار دریا و یا کنار آبشارها برید، جایی که اکسیژن زیادی وجود داره. مخصوصا اگر کنار دریا میرید سعی کنید در زمانهایی که دریا مواجه و امواج زیادی داره، در اون زمان اکسیژن در هوا خیلی بیشتره و سعی کنید تو اون زمانها چند ساعتی رو کنار دریا باشید. از طریق بینی هم دم و هم بازدم رو انجام بدید، تنفس عمیق بکشید که این به تعادل بین اکسیژن و دی اکسید کربن در بدن شما کمک میکنه و باعث بهبودی خیلی از مشکلات شما میشه. راهکار دوم اینه که پشت به دیوار تکیه بدید. از پشت تمام قسمت‌های بدنتون که میتونید به دیوار تکیه بدید، دستاتون رو هم باز کنید و شروع کنید از طریق بینی 10 بار تنفس عمیق و آروم، یعنی هم عمیق باشه هم ملایم باشه. از طریق بینی هم دم بگیرید هم بازدم بکنید، دهان بسته باشه، فقط بینی. 10 بار تنفس عمیق رو انجام بدید. این یه توصیه‌ای بود که یکی از پزشکان فوق تخصص مغز و اعصاب که جراح ستون فقرات هم هست توی ایران و خیلی هم معروفه، به اکثر بیمارانشون که با کمردرد شدید و دردهای مفاصلی پیششون میرن بهشون توصیه میکنن و خیلی تو بهبودی بیمارانشون کمک میکنه. قبل از اینکه بخوان عمل جراحی براشون وقت عمل جراحی بنویسن یا توصیه دارویی بنویسن، این پیشنهاد رو بهشون میدن که به مدت چند هفته این کار رو انجام بدن و بعد اگر خوب نشدن برن برای عمل جراحی. خیلی کمک میکنه به همون اکسیژن رسانی بدن، چون اکثر مشکلاتی که برای بدن ما ایجاد میشه به خاطر کمبود اکسیژنه. اگر خوابمون نمیبره به خاطر اینکه مغزمون اکسیژن کافی دریافت نمیکنه. اگر کمرمون و مفاصلمون درد میکنه به خاطر اینکه اکسیژن کافی از طریق سلول ها و خون ما جذب نمیشه تو بدن ما. همه اینها به خاطر کمبود اکسیژنه. وقتی که ما این کارا رو انجام بدیم، این راهکارا رو انجام بدیم، اکسیژن مناسب و کافی به بدنمون میرسه، مخصوصا وقتی که از طریق بینی فقط تنفس دم و بازدم انجام بدیم، نه از طریق دهان، باعث میشه که دی اکسید کربن کمتری از بدن ما خارج بشه، تعادل ایجاد بشه بینشون و اکسیژن به اندازه کافی جذب سلول ها و خونمون بشه و وقتی اینها جذب بشه به مغزمون به مغزمون اکسیژن میرسه، به سلول ها و خونمون، مفاصل، همه اکسیژن مناسب میرسه و دیگه نه کمردردی دارید، نه بیخوابی میکشید، نه اذیت میشید. و یه راهکار کوچیک دیگه هم قبل از خواب میتونید انجام بدید، اینه که 3 تا 5 مرتبه 5 ثانیه دم از طریق بینی و 5 ثانیه باز هم از طریق بینی انجام بدید که به بهبود و عمق خواب شما در شب کمک خیلی زیادی میکنه. امیدوارم که همیشه سالم و شاد و تندرست باشید. خدا نگهدار همتون.